Coucou, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans la 4e vidéo de cette série. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. به 4مین ویدیو از سری جملات اوتیل، جملات مفید و کاربردی در یک کشور فرانسه زبان خوش اومدید. میدونید اگر اینکه این سری ویدیو رو دنبال میکنید، میدونید که این سری از ویدیوها که مهم نیست از کجا شروع میکنید، برای اشخاصی خوبه که هیچ آمادگی و هیچ بیسی از فرانسه ندارن و یا خیلی آشناییشون از سطحی و بیسیک هست با فرانسه، ولی به هر دلیلی میخوان به کشور فرانسه زبان سفر کنن و یا مهاجرن و برای اینکه کاراشون رو در ماهای اول انجام بدن و یه تجربه بهتری از زندگی در ماهای اول داشته باشن. خب این سری جملات مقصودش و منظورش برای اینجور اشخاصه. اگر این سری مطالب به دردتون میخوره، لطفاً ادامه این ویدیو رو با من همراه باشید و اگر تازه با این کار آشنا شدید، سابسکرایب نفرمودید، لطفاً سابسکرایب بفرمایید. اگه زنگوله کنارش هم بزنید با یه نوتیفیکیشن هر ویدیویی که از سمت من منتشر بشه سریع شما توی جریان قرار میگیرید. الان اونی و خب توی این دیالوگ و به عبارتی بهتر بگم توی این جلسه 4 قرار جملاتی رو یاد بگیریم که باید وقتی که میریم پیش دکتر استفاده کنیم. حالا یا مسافریم و یا اینکه مهاجریم میخوایم بریم پیش دکتر. خب میخوای بگید دکتر من درد دارم. دکتر قبلش بگم شلو مدسان سوادی پزشک. شلو مدسان یعنی پیش پزشک، در مطب پزشک. شلو مدسان مدسان شلو دکتر یعنی پیش دکتر، در نزد دکتر. شلو مدسان دکتر نمیگیم هیچ وقت مدسان دگاه دکتر. وقتی میخوام صدا بزنیم از مدسان استفاده نمی‌کنیم، از دکتر. ژ مال الاستومک گفتیم ژو یعنی من، ژ یعنی من دارم، یعنی همین کلمه ژ من دارم درد در شکم. ژ مال الاستومک، ژ مال درد دارم درد او وانتر یعنی در شکم. در شکم الاستومک میشه در معدم دقیق تر بخوام بگم. پس جمل الاستومک جمل او وانتر در شکمم درد دارم، یعنی شکمم درد میکنه، سرم درد میکنه. جمل علتت پس شد جمل الاستومک، سهش تلفظ نمیشه. جمل او وانتر شکمم درد میکنه و جمل علتت سرم درد میکنه. میخوام بگم سرگیجه دارم. ژ من دارم، گفتیم ژ یعنی من دارم. ژ لتت تت سر، ژ لتت کی تورن یعنی سری دارم که میچرخه، یعنی سرگیجه دارم. ژ لتت کی تورن ژ مال کور قلبم. کور یعنی قلب. خب بچه‌ها ولی وقتی میگیم ژ مال کور یعنی حالت تقوی دارم. پس شد ژ مال کور درد دارم. je me sens mal depuis un certain temps. Je me sens mal از یک چند وقتیه. depuis un certain یعنی یک مدت زمانی. certain temps همون تایم زمان. تکرار میکنم. je me sens یعنی I feel من احساس دارم. je me sens mal depuis un certain temps. تکرار کنید. je me sens mal از کی؟ depuis
un certain temps. Je me sens mal depuis un certain temps. واقعا خستم. Je suis vraiment fatigué. Je suis vraiment fatigué. Je suis vraiment یعنی واقعا vraiment انتش اون تلفظ میشه. Je suis یعنی من هستم. Je suis vraiment fatigué. fatigué یعنی خسته. پس شد من واقعا خستم. Je suis vraiment fatigué. اگه بخوای بگی داغونم هستم خیلی خستم میگی épuisé. پس je suis vraiment épuisé. اکسانا ا خونده میشه. اونی که میبینید بین پرانتز گذاشتم یعنی اگر این صفت متعلق به شخصی باشه که خانومه در نوشتار یه ا اضافه میکنم ولی در خوندن تغییر ایجاد نمیشه. چه من بگم داغونم خستم چه اون آقا بگه دوتایی میگیم je suis épuisé. Je suis vraiment épuisé. Je suis vraiment épuisé. بچه من تأکید میکنم با لب و لوچم که خوب یاد بگیرید. Je suis vraiment épuisé. هیچ انرژی ندارم. J'ai aucune هیچ انرژی. J'ai aucune énergie. J'ai aucune énergie. J'ai aucune énergie. رپته تکرار کنید. J'ai aucune énergie. استرس دارم. Je suis stressé. Je suis یعنی من هستم stressful. من استرسی هستم. Je suis stressé. Je suis stressé. Je suis stressé. حالا نه صرفا پیش پزشک. میخوای بگی من استرسی ام. Je suis stressé. J'ai aucune énergie. هیچ انرژی ندارم. Je suis vraiment fatigué. خستم. خب حالا بیایم بچه الان لغات و جملاتی رو یاد بگیریم که میخوایم وقتی یه خونه رو اجاره کنیم لازم داریم. خب حالا من تازه وارد شدم قراره یه خونه اجاره کنم یا چند روز در هتل بودم حالا دیگه وقتشه که برم یه خونه اجاره کنم یا اتاق. خب لوه سوادیق اجاره کردن. لوه الوه یعنی برای اجاره. حالا کار نداریم. الوه این که یک اکسان اینوری داره به یک پرپوزیسیون یعنی حرف اضافه است. الوه. میخوام بگم دنبال آپارتمان میگردم. Je suis à la recherche یعنی در سرچم. Je suis à la recherche d'un appartement. من هستم به دنبال یک استودیو. Je suis à la recherche d'un studio. یک استودیو هستم. یا آتلیه. Je suis à la recherche. پس شد. Je suis à la recherche d'un appartement. یا میتونی بگی je suis à la recherche d'un studio. حالا میخوایی بگی گرون نباشه برای اجاره. Pas cher à louer. Pas cher à louer. پس شد. Je suis à la recherche d'un appartement. Je suis à la recherche d'un studio. Pas cher. نگرون. Pas cher. pas یعنی نگرون. Pas cher à louer. برای اجاره. پس میخوام بگم دنبال یه استودیو میگردم که ارزون باشه برای اجاره. Je suis à la recherche d'un studio pas cher à louer. یه آپارتمان آروم که نور منزل کافی داشته باشه و نزدیک ایستگاه مترو باشه. Un appartement calme آروم. Assez clair. clair یعنی روشن. به اندازه کافی روشن. Près du métro و نزدیک مترو. Près du près یعنی نزدیک. Près du métro. Je suis à la recherche d'un studio, un appartement calme, assez clair et près du métro. نزدیک مترو. Près du métro. J'aime le visiter. میخوام ببینمش. یاره دارین؟
من میخوام ببینمش، همینطوری نمیخوام بگم میخوام یا نه. j'aime یعنی من دوست دارم. j'aime le visiter. j'aime le برمیگرده به اون آپارتمانه اونو. j'aime le visiter. j'aime le visiter. j'aime دوست دارم اونو ببینم. اجاره چنده؟ le loyer. le loyer هست. et چنده؟ de combien. پس le loyer فاعل ما et فعل ما de combien. Le loyer est de combien? Le loyer. Le loyer est این فقط میگی ای یعنی هست بچه. سوم شرط. Le loyer est de combien? Combien. سه تا سیلابه. combien. چقدر؟ combien. Combien. Le loyer est de combien? Le loyer est de combien? charge هم توی اجاره با هم یکی شدن، یعنی included هست. La charge est comprise. پس وقتی میخوای خیلی مهمه، اینو حتما بچه‌ها بپرسید، چون بعضی وقتا میگن شارژ هم بده، بعد در صورتی فکر می‌کنی شارژ کمپریز بوده با لوایه. فقط وقتی بگی la charge est comprise مفهوم اینو میرسونه که توی لوایه، توی اجاره خونه یکی هست، لحاظ شده. پس حتما بپرس la charge est comprise. La charge est comprise. پول پیش چقدره؟ پول پیش. Quel est le montant de la caution? یعنی مونتان یعنی مبلغش. Quel est le montant? quel est یعنی چی هست؟ Quel est le montant de la caution? Quel est le montant de la caution? Caution. Quel est چی هست؟ Quel est ou la caution est de combien? بچه‌ها میتونیم بگیم این جمله قبلیه. La caution est de combien؟ یعنی پول پیش چقدره؟ این بهتره. La caution est de combien? Combien? La caution est de combien? La caution est هستش de combien? La caution est de combien? La caution est de combien? Voilà. خب خونه که میخواستی لوه کردی، حالا بر روز اول بذار یکم شهر رو نگاه کنی، بذار یکم شهر رو ببینی. پس میخوای چیکار کنی؟ میخوای ویزیته کنی لا ویل. ویزیته لا ویل. ویزیته لا ویل. بون، از یک کسی میپرسی چیز جالب برای دیدن، برای ویزیت کردن چی هست؟ چی هست توی شهر؟ اینو میگی. کس که یعنی بچه این کس یعنی چی؟ ایلیا یعنی وجود داره. ایلیا d'intéressant à voir، جالب برای دیدن. voir جالب برای ویزیت کردن. تکرار میکنم. qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à voir? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à visiter? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à voir? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à visiter? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à voir? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à voir? Qu'est-ce qu'il y a d'intéressant à visiter? boîte de nuit یعنی کلاب چی هست جالب برای دیدن رفتن. Qu'est-ce qu'il y a؟ پس تا اینجا یکیه. Qu'est-ce qu'il y a comme boîte de nuit؟ Qu'est-ce qu'il y a یعنی چی وجود داره به عنوان کلوب، boîte de nuit. Qu'est-ce qu'il y a comme boîte de nuit? Qu'est-ce qu'il y a comme boîte de nuit? Qu'est-ce qu'il y a comme boîte de nuit؟ پس boîte de nuit پیش کلاب. boîte de nuit. boîte یعنی جعبه بچه‌ها. نوی هم یعنی شب. ولی ترکیب boîte de nuit با هم یعنی کلاب. Qu'est-ce qu'il y a comme به عنوان boîte de nuit. یعنی boîte de nuit چی هست خوب برای رفتن. اون
سوغات و اسپسیالیته غذای محلی این منطقه چیه؟ Quelles sont les spécialités de cette région؟ یعنی quel یعنی چی؟ یعنی چی؟ sont یعنی هست. les spécialités یعنی غذاهای اسپشالش، خوردنی‌های مخصوصش. les spécialités de مال cette région این منطقه. Quelles sont les spécialités de cette région? Quelles sont les spécialités de cette région? چطوری میتونم برم اینجای مورد نظر ارزون؟ comment چطور؟ comment je pourrais گفتیم je pourrais je یعنی من pourrais یعنی میتونم comment je pourrais aller یعنی رفتن aller رفتن aller رفتن به اسم اون مکان مورد نظر تو میگی ولی گرون برام تموم نشه moins cher یا pas cher که بالا خوندیم pas cher comment چطوری je من pourrais میتونم aller برم je sais pas l'Arc de Triomphe مثلا pas cher یا moins cher moins cher یعنی کمتر گرون یعنی ارزون تر pas cher یعنی ارزون moins اینجا معنی less هست یعنی کمتر گرون ما تو فارسی نداریم کمتر گرون ولی تو فرانسه به جای اینکه بگن ارزون میگن moins cher cher هم یعنی گرون پس comment je pourrais aller à l'Arc de Triomphe aller au musée central به موزه مرکزی moins cher یعنی کمتر گرون یعنی چی؟ یعنی ارزون تکرار میکنم comment je pourrais aller à bla bla moins cher خب میخوای بگی مثلا یک ویزیت یک تورگاید یک تورهای راهنماهای توری هستن که ارزون باشن où on pourrait avoir une visite guidée همون گایده یعنی هدایت شده une visite guidée pas cher où کجا اکسان داره او کجا on pourrait ما میتونیم داشته باشیم avoir une visite guidée pas cher یعنی ارزون گرون نه pas cher میتونی اضافه کنی میتونی نگی او کجا on pourrait avoir une visite guidée کجا میتونیم یک مرکزی باشه ما رو ببره جای مختلف رو نشون بده هدایتمون کنه او کجا on pourrait ما میتونیم داشته باشیم on pourrait avoir une visite guidée pas cher une visite guidée یعنی یک ویزیتی که هدایت شده باشه برنامه‌ریزی شده باشه une visite guidée pas cher نگرون pas cher نقشه شهر رو میخوام je voudrais un plan de la ville لطفاً s'il vous plaît je voudrais یعنی من میخوام je voudrais un plan de la ville یعنی planer et ville یعنی شهر je voudrais un plan یک نقشه je voudrais un plan de la ville یعنی شهر و کلمه ماژیک و جادویی لطفاً s'il vous plaît تکرار میکنم je voudrais un plan de la ville s'il vous plaît je voudrais من میخوام je voudrais un plan یه نقشه میخوام je voudrais un plan پلان شهر نقشه شهر je voudrais un plan de la ville un plan de la ville نقشه شهر un plan de la ville s'il vous plaît شما میتونید همچنین به من سفارش بکنید ریکامند بکنید توصیه بکنید رستورانو pourriez-vous یا vous pourriez بچه فرقی نمیکنه میتونید فاعل رو بیاری بگید vous pourriez یعنی شما میتونید همچنین میشه aussi
me recommander, me recommander, me recommander un restaurant. Vous pourriez aussi me recommander un restaurant. Vous pourriez یا pourriez-vous. در فرانسه بچه ها برای اینکه سوالی بکنید الزام نیست جای فاعل و فعل رو با هم عوض کنید. میتونی فاعل سر جاش باشه، فعل سر جاش باشه، لحن سوالی باشه. پس میتونی بگی pourriez-vous aussi me recommander un restaurant؟ یا vous pourriez aussi همچنین به من recommander کنی، توصیه کنی un restaurant. پس شما میتونی میشه vous pourriez، vous pourriez، vous pourriez. خب اینم از ویدیو روز 4. امیدوارم که نوت برداشته باشید، پاس کرده باشید و اگه این کار نکردید اگه به دردتون میخوره که قطعا برمیگردید یادداشت میکنید و سعی میکنید که استفادهش کنید. اگه فردا میخوای یه جایی بری که فکر میکنی اینا به دردت میخوره مطلب رو در نظر داشته باش، یادداشت کن، یه دفتر در نظر بگیر که بتونی استفاده حد اکثری رو از این سری از ویدیوها داشته باشید. یادتون نره هر موقعی که یه ذره فراغ خاطر پیدا کردین باید توی کلاس‌های فرانسه شرکت کنید که فرانسه رو درست اساسی یاد بگیرید. خب با امید اینکه این ویدیو هم به دردتون بخوره، به کارتون بیاد، سنگی از جلو پاتون دراره. Je vous dis à très bientôt et prenez soin de vous. مراقب خودتون باشید. Prenez soin de vous et à la prochaine. تا دفعه بعد. اگه سابسکرایب هم نکردی، اگه از این سبک ویدیو خوشت میاد سابسکرایب کن لطفاً، زنگوله کنارش هم بزن تا ویدیوها با یه نوتیفیکیشن روی گوشیت ظاهر بشه و بتونی بیای ببینی و سریع مطلع بشی. Alors je vous dis à très bientôt. Salut!